به نام خدا، عرض سلام و ادب خدمت همه شما همراهان و عزیزان من در چنل راز. امیدوارم هر کجای دنیا، هر ساعت از شبانه روز که هستی، حالی خوب و دلی پر امید داشته باشی و تو لحظه زندگی کنی، کلت گیر گذشته ها نباشه، دلهوره آینده رو نداشته باشی. یه چیزی که به گوشم خورد اینو اول اینکه بگم، خب من روانشناس یا عالم بی عیب که نیستم که مثلا من پژوهش نمی کنم که میام اینجا با تو صحبت میکنم. درسته که قبلش یه 20 دقیقه نیم ساعت قبلش دعا میکنم، مراقبه میکنم و از خدا کمک میگیرم. حالا یه روز مثلا 20 دقیقه میشه 5 دقیقه، یه روزی مثلا حالم خوبه، وقتم آزاده، یکم بیشتر از خدا کمک میگیرم. یا خدا کمکم کنه امروز من وسیله ابزار دست تو باشم، من امروز بتونم کمک کنم یه پیام به گوش یه هم نوع خودم برسونم. و خیلی از مواقع توی فضای مجازی، تو تلویزیون، رادیو چیزی میگیرم، امروز یه چیزی به دلم خیلی نشست و دیدم حقیقت داره و دیدم که این درسته. داشت اینو میگفت، چقدرم قشنگ داشت میگفتش که اینجوری نیستش که ما بریم موفقیت رو به دست بیاریم، ما بریم تلاش کنیم فلان موضوع رو وارد زندگیمون کنیم. خیلی از مواقع باید رها کنی، با رها کردن به دست میاری. فوری چیزی که تو ذهنم اومد همون بالونیه که اگه بخواد اوج بگیره اون کیسه های شن رو باید از خودش آزاد بکنه. من و تو یک سری افکار داریم، باید اونها رو از خودمون رها کنیم. من و تو یک سری از وابستگی های ذهنی داریم، باید از خودمون رها کنیم. من و تو یک سری از اعتیادها رو داریم، باید ازش رها بشیم تا بخوایم به دست بیاریم. تا موقعی که دور و برمون شلوغ باشه که جا واسه چیز جدید نیست، قربون شکلت برم. تا موقعی که من درگیر هوای نفس باشم و درگیر یک سری از چالش ها تو زندگیم باشم و درگیر قضاوت کردن باشم و درگیر این باشم که کلمو تو زندگی فلونی بخوام بکنم و درگیر این باشم فلونی چقدر درآمد داره و اون یکی از کجا به دست آورده، که از خودم غافل میشم. من که دیگه نمیتونم بیام برنامه ریزی درستی انجام بدم. از خدا میخوام یه روزی بشه تایم کم بیاری برای انجام اهدافت توی زندگی، انقدر درگیر کارهای خودت باشی، به خودت فکر کنی که دیگه وقتی نداشته باشی که بخوایم به دیگران بپردازیم. خدایا تو کمک کن، تو بساز برای همه دوستام که این اتفاق براشون ممکن بشه. خدایا تو خودت میدونی که ما یکم سر به هواییم، ما خیلی از مواقع نصف همین حرفایی رو هم که میزنیم انجامش نمیدیم. خدایا تو میدونی که ما بیشتر، یعنی بهتر میتونیم صحبت کنیم، کمتر بلدیم عمل کنیم. یه کاری کن که این عملمون با گفتنمون یکی بشه. خدایا ما هممون یک رازهایی داریم، یک افکاری پس ذهنمون هست که راجبش با هیچکی حرف نمیزنیم. حالا بنا به هر دلیلی، بنا به خجالت کشیدن، بنا بر بلد نبودن، هر موضوعی، خدایا خودت اونا رو واسه ما رفع رجوع کن. خدایا کمکمون کن اون کارهایی که توی زندگی ما قدرت انجامشو نداریم، خللی تو انجام کارهایی که قدرتشو داریم ایجاد نکنه. خدایا اگر موضوعی سر راه من قرار میگیره، من توانایی رفعشو ندارم، قفل نشم، ذهنم درگیرش نشه ساعتها، به من قدرت حرکت کردن بده. تو همون لحظه خودم و یاد خودم بنداز، بهم کمک کن بتونم مسیرمو ادامه بدم. بازی زندگی بازی بومرنگ هاست. هر تفکری، صحبتی، سخنی، طرز فکری دیر یا زود به سمت خودمون برمیگرده. خدایا کمک کن نقشی که تو این زندگی داریم و درست بازی کنی، با نقش بقیه کار نداشته باشیم. الهی آمین. اگر به تازگی وارد چنل راز شدی، من بهت خیر و مقدم و خوش آمد میگم. قبل از هر چیزی هم ازتون خواهش میکنم این دکمه لایک رو بزنید. اگر چنل رو سابسکرایب نکردی، همین الان سابسکرایب کن. این به من کمک میکنه که من ویدیوهای بهتری بسازم، ویدیوهای با کیفیت تری بسازم. این به من کمک میکنه که بهم نشون میده که فراز کاری که داری انجام میدی درسته. اینو از من دریغش نکن. چند ثانیه من سکوت میکنم تا تو
دوست داشتنی فرصت داشته باشی که نیت کنی، یعنی اینکه تمرکز کنی، تجسم کنی هر آنچه که در انتظار به دست آوردنش هستی. پس اگه آماده ای میریم با هم سراغ پیام امروز. خب اگر نیت کردی ببینیم امروز کائنات در قامت کلام حافظ چجوری ما رو راهنمایی میکنه. هر چند پیر و خسته دل و ناتوان شدم، هرگه که یاد روی تو کردم جوان شدم. شکر خدا که هرچه طلب کردم از خدا، بر منتهای همت خود کامران شدم. ای گلبن جوان بر دولت بخور که من، در سایه تو بلبل باغ جهان شدم. اول ز تحت و فوق وجودم خبر نبود، در مکتب غم تو چنین نکته دان شدم. قسمت حوالتم به خرابات می کند، هرچند کین چنین شدم و آن چنان شدم. آن روز بر دلم در معنا گشوده شد، که از ساکنان درگه پیر مغان شدم. در شاهراه دولت سرمد به تخت بخت، با جام می به کام دل دوستان شدم. از آن زمان که فتنه چشمت به من رسید، ایمن ز شر فتنه آخر زمان شدم. من پیر سال و ماه نیم، یار بی وفاست، بر من چو عمر می گذرد پیر از آن شدم. دوشم نوید داد عنایت که حافظا، بازا که من به عفو گناهت ضمان شدم. به به این غزل، اینم از اون غزل‌هاییه که خیلی گوشت و گل داره، خیلی داستان داره، خمیر مایه داره، قشنگ داستان داره. بریم ببینیم که داستانش از چه قراره و بعد ببینیم چه پیامی برای امروز من و تو داره. داستان چیه؟ این غزل به ظاهر عاشقانه است، میدونی، انگار که مثلا عاشق داره به معشوق خودش میگه، ولی اگر بدونی کی و کجا سروده شده و اون ایهامش رو بزنیم کنار متوجه داستان میشی. این غزل سروده حافظ توی شهر یزده، هنگامی که از طرف شاه شجاع به حافظ پیام میده که آقا دیگه اگه میخوای برگردی بیای میتونی بیای، اون دوره تبعید تو تموم شده، اون مشکلاتی که داشتی، اون پرونده های قضایی که داشتی دیگه تموم شد و تو میتونی برگردی به شیراز. و این غزل در پاسخ به اون نظر مثبتیه، به اون پیامیه که از شاه شجاع برای حافظ اومده و به نظر من یکی از با ارزش ترین غزل ها است برای اینکه بخوای روحیه این عارف بزرگو درک بکنی، بشناسیش و ببینی که چه شخص بزرگی بوده در زمانه خودش و صد البته در همین الان. توی بیت اول حافظ پیری و خسته‌دلی و ناتوانی خودشو که بر اثر تبعید به وجود اومده به رخ شاه میکشه. حافظ خیلی زیرک بوده، خیلی باحال بوده، میدونی، یه دونه به نعل میزده، یه دونه به میخ میزده. اول به رخش میکشه که میگه دیگه من خسته شدم، دیگه ناتوان شدم و همه هم میدونن که این به خاطر تبعیدی بوده که تو باعث و بانیش بودی. خب داره اونو مقصر میدونه، گلهشو میکنه، ولی باز بلا فاصله میگه ولی هر وقت که به یاد تو میافتم اون نیروی جوانی برمیگرده. فکر کنم مثلا یکی ازت اولش همچین گلهی بکنه بعد اینو بگه، مثلا آدم به رقص میاره، مثل رقص پاه. این بوکسورها رو دیدی توی رینگ شروع میکنن با رقص پا حریف میطلبن، این هم همونجوری داره طنازی میکنه. توی بیت دوم یه جورای تیر خلاص رو میزنه. چی میگه؟ میگه که خدا رو شکر که به هر چی که میخواستم رسیدم.
میگه تمام همت خودم رو به کار گرفتم و به اون چیزی که میخواستم رسیدم. ظاهر کلام همینه دیگه، که شکر خدا رو به جا آوردم و آخرام به آرزوم که همون آزادی و خلاصی از تبعید بود رسیدم. حالا ایهامی که داره اینه که میگه درست آزاد شدم، از تبعید رها شدم، ولی من سرافرازم. چرا؟ چون میگه روی عقیده خودم استوار و ثابت قدم بودم. به نوعی انگار خودشو پیروز این ماجرا میدونه. میگه بدون اینکه اظهار ضعف و شکست کرده باشم، فاتحانه دارم برمیگردم. نه عجزی کردم، نه ناله‌ای کردم و از همه چی مهمتر از اون عقیده‌ای که داشتم راهمو بر نگردوندم و مصالحه نکردم روی عقیده خودم، پافشاری کردم. بابت این قضیه سربلند حافظ ما. توی بیت سوم حافظ بعد از اینکه توی 2 بیت اول تعارفات خودشو کرده به شاه اینجوری پیام میده که امیدوارم از نعمتهای خدا برخوردار باشی، که اگر امروز من اعتباری دارم توی غزل سرایی و آدم مشهوری شدم به خاطر توجهات تو بوده، که البته این درست هم هست. اولش به خاطر اینکه توی مجالس ادبی که سالهای اول حکومت شاه شجاع حافظ توش حضور داشت، اونجا خیلی دیده شد، خیلی غزلهاش شنیده شد و البته که دشمنان و رقیبان و حسودانی هم برای خودش دست و پا کرد. و دومی که به واسطه این ارتباطاتی که با شاه داشت و زیر و بم‌های سیاسی اون موقع غزلهایی رو سرود که نام اونو جاویدان کرد و این شد که حافظ شد حافظ، به خاطر توجهاتی که از اول و در ادامه ارتباطش با شاه شجاع بوده. داره اینو بیان میکنه، اقرار میکنه بهش، میگه امیدوارم که خدا بهت خیر و برکت اینو بده که اگه من امروز اعتباری دارم به خاطر وجود توه. توی بیت بعدی حافظ دوباره به این نکته اشاره میکنه، میگه روزای اول همکاری و همفکری با تو و دستگاهت خیلی خودمو نمیشناختم، چون اونجا همه چی گل و بلبل بود دیگه. خیلی متوجه این نبودم، شناختی نسبت به خودم نداشتم. همین که از تو دور شدم و به تبعید رفتم، دوست و دشمنم رو تونستم تشخیص بدم و بابت این قضیه خداوند خودشو شاکره که این دوری باعث این شده که توی شرایط سخت رفیقشو بشناسه. اینایی که دارم میگم در این حال پیام هایی هم هستش که برای من و تو داره، گرچه خیلی به صورت مختصر و مفید آخر سر باز بهش اشاره میکنم، ولی یه گوشه چشمی داشته باش بهش لطفا. توی بیت 5 حافظ به دنباله تذکری که توی بیت دوم داده بوده میگه ناکن من یه عارف رند و می پرستم، همینم باقی میمونم، بدون که من دست از کار و عقایدم بر نمیدارم. فکر نکنی حالا مثلا تبعید من تموم شده و من دارم برمیگردم حالا سرم پایینه. نه، من همونی هستم که روز اول منو تبعیدش کردی. به می پرستی و اون حالت عرفانی که دارم ادامه میدم و سر حرف خودم و عقیده خودم پاورجا هستم و اینو بدون دیگه، در جریان باش. توی بیت 6 باز حافظ میگه این مدته که از شیراز دور بودم و تو تبعید بودم خیلی چیزا واسه من آشکار شده و چیزهای آموختم و پرده ظلمت و جهل از جلوی چشام کنار رفته و داره یه جورایی طعنه هم میزنه. میگه تو مثلا منو تبعید کردی که من هر چیزی رو نگم اون طوری که تو دوست داری مثلا زندگی کنم. میگه اون جوری که تو میخواستی نشد که هیچ، تازه من رفتم یه چیزای جدیدی آموختم و تازه پرده ظلمت از جلوی چشم رفته کنار و دیگه خودم رو آپدیت کردم، دیگه با نسخه جدیدی از حافظ قرار رو به رو بشی. انگار این مدت حافظ اردوی تیم ملی رفته بوده دیگه، با سطح بالا از آمادگی داره برمیگرده. حافظ توی بیت 7 یه شلیکم میکنه با سرودن این بیت 7
میگه که توی این راه من با باده نوشی در خدمت دوستان یک رنگ بودم توی این مدت. ایهامی که داره میگه دربار واقعی و بارگاه حقیقی و دوستان همزبان و همراز و من اونجا دیدم، با اونایی که نشست و برخاست داشتم، با اونایی که می نوشیدم، نه در درگاه تو. اینو به صراحت به شاه شجاع میگه. توی بیت 8 حافظ با اون صراحت کلامی که داشته، خب آب پاکی هم یه جورایی میریزه رو دست شاه شجاع. میگه تو با اون کاری که کردی، با اون آشوب و بلایی که سر من آوردی، هیبت و عظمت آخر زمان رو من دیدم. یعنی دیگه آب از سرم گذشته، خب دیگه از هیچی نمیترسم. دیگه توی سالهای پایانی عمرش هم هستش دیگه واقعا انگار شده فولاد آب دیده. صراحت کلام، پختگی به اوج خودش رسیده. میگه اینم بدون، اگر دارم اینا رو میگم، من دیگه چیزایی رو دیدم، چیزایی رو تجربه کردم که دیگه بدتر از اون قرار نیست پیش بیاد. مخصوصا حالا که دارم برمیگردم به جایگاه خودم، به وطن خودم، به شیراز خودم. تو بیت 9 هم به این نکته اشاره میکنه که میگه پیری و درماندگی من به خاطر اون بی‌اعتنایی و بی‌توجهی تو بوده، به خاطر اون تبعید تو بوده و گله‌منده به نوعی. و توی بیت 10 حافظ اینجوری عنوان میکنه که از طرف خواجه تورانشاه هم نامه‌ای دریافت کرده که توش چنین عنوان شده که من ضامن گناه تو شدم و عفو تو رو گرفتم و تو میتونی به شیراز برگردی. و البته که این یک واقعیت تاریخیه و هم از طرف شاه شجاع و خود خواجه تورانشاه در پایان دوره تبعید ازش دلجویی شده و حافظ به شیراز فرا خونده شده. حالا بریم ببینیم که این غزل چه پیامی برای امروز من و تو داره، چی میتونه دستگیر من و تو بشه. اولش این که من و تو فارغ از تمام مشکلات و مسائلی که توی زندگیمون هست و باهاش دست و پنجه نرم میکنیم و هر کدوم یک تعریفی از مشکل داریم، زندگی خوبی داریم. هر چی از خدا خواستی بهت بخشیده، اگرم نبخشیده یا وقتش نبوده یا به صلاحت نبوده. و این که تو آدم والا مقامی هستی و شکیبایی و رمز موفقیت تو بردباریه و این به نوعی داره تاکید میکنه که من و تو باید توی زندگیمون صبر داشته باشیم. با صبر همه چی میسر میشه. فکر کنم قبلا راجبش زیاد صحبت کرده باشیم. توی این غزل پیامش اینه که میگه یه مشکل کوچیک سر راهته، حالا یا سر راه زندگیته یا سر راه خانوادته یا سر راه کار و بیزینسته، به هر حال یک دغدغه‌ای داری. مگه میشه آدم بدون دغدغه باشه؟ مگه میشه صبح که از خواب بیدار شی، جدا از اون کارهای روزانه فردی که انجام میدی، یک اهدافی رو دنبال میکنی، یک مطلبی نباشه، یک دغدغه‌ای نباشه، از کار اداری و بانکی گرفته تا هزار تا داستان دیگه. میگه اگه چیزی هست که ذهنتو درگیر کرده، نگران نباش. این موضوع با کمک فردی خیرخواه تموم و حل و فصل میشه. حالا این میتونه یک مشورت و یک آگاهی باشه که تو از یک نفر میگیری و اون مقصودی که داری بهش میرسی. پیام دیگهش اینه که میگه شکرگزار و سپاسگزار باش تا نعمتهای خدا از تو دریغ نشه. اینم اینجوری نیستش که خدا اون بالا نشسته بعد جلوش یه سری بسته‌بندی کادو باشه تحت عنوان نعمت و ببینه صبح به صبح کی مثلا ازش شکرگزاری میکنه، یه دونه از اونها رو بندازه پایین سر راه این بنده خدا قرار بگیره. بعد من و تو بشینیم صبح الان دعا کنیم بگیم خدا شکر که الان خدا مثلا یه بسته بندازه. نه، این اینجوری نیستش. گرچه که شبیه کارتونا بود این چیزی که گفتم، ولی قضیه اینجوری کارتونی نیستش. این که من و تو شکرگزار هستیم، سپاسگزار هستیم، دلیل منطقی علمیشو میخوام بگم. این که
فرکانس امواج ذهن خودمون رو روی موفقیت تعیین میکنیم. ذهن خودمون رو آماده دریافت چیزهای مثبت میکنیم. وقتی اینجوری باشه من و تو انگیزه بیشتری داریم، انرژی بیشتری داریم، فعالیت بیشتری میکنیم و قبلا هم گفتیم شانس رابطه مستقیم با تلاش بیشتر داره. تلاش بیشتر کنی شانس بیشتر سمتت میاد، موفقیت بیشتر سمتت میاد. برای اینه که زمانی که در حالت و در مقام شکرگزاری و سپاسگزاری برمیای همه چی خوبه، سطح انرژی بالا میاد. پیام دیگه این غزل اینه که سرنوشت خوبی در انتظارته. وفادار باش، پیگیر باش، اهدافتو دنبال کن. این موضوع پیگیری اهداف به شدت مهمه. هدف فقط این نیستش که من پس ذهنم یک تصویری کشیده باشم از یک فضای کار خیلی عالی، از یک زندگی خیلی عالی. درسته که باید توانایی خلقش رو توی ذهنت داشته باشی، ولی خب چجوری میشه که توی واقعیت بهش دست پیدا کنی؟ به نظر خود من پیگیری اهداف دقیقاً مثل قرار دادن تابلوهای راهنما توی جاده است. شما وقتی که بدونید چقدر دیگه مونده به مقصدت برسی، انگیزت بیشتر میشه، باورت بیشتر میشه، ایمانت بیشتر میشه. مگه میشه تابلو رو ببینی مثلا زده 100 کیلومتر بعد 200 کیلومتر مونده باشه؟ نه. مگه میشه مثلا تابلو زده باشه مثلا پیچ بعدی فلان اتفاق قرار بیفته و بری ببینی که همچین چیزی نباشه؟ نه. پیگیری اهداف هم همچین قدرتی داره. دوست خوب من، یه زنجیر رو تصور کن توی ذهنت، تصویر سازی کن. خب وقتی که توی مسیر حرکت خودت هستی و تلاش میکنی، روی تقویمت، روی دفترچه، روی وایت بورد، من وایت بورد دارم، حالا یه روزی بهتون نشون میدم، اهدافم روش دارم می‌نویسم و اونا رو تیک میزنم. خب وقتی که این کار رو انجام میدی و سپس به حرکت ادامه میدی، به هدفت میرسی. این یک حرکت زنجیرواره. میدونی وقتی که از دور من به این نمودارهایی که تیکشو دارم میزنم و بالا پایین میره، مثلا این نمودار شاخص بورس چجوریه، حتما یه روز این کارو میکنم بهتون نشون میدم که چجوری ازش استفاده میکنم. لذت بخش میشه واسط. اولش چی بوده، الان کجاست، الان چه اتفاقی داره میفته. کار دیگه که کمک میکنه و من ازش استفاده میکنم، میگه پیروزی های خودم رو جشن میگیرم. به شدت این موضوع جواب میده. مثلا 24 اردیبهشت تاریخیه که من سیگار رو ترک کردم و میدونم که مثلا چند وقت دیگه که 24 اردیبهشت بیاد 8مین سالیه که من سیگار رو ترک کردم. این تاریخه به من کمک میکنه. این جشنی که میگیرم، یه دونه کیک کوچولو میگیرم، حالا 24 اردیبهشت روز تولد خودم هم هست، برای همین یادمه، برای همین این دوتا رو تنظیم کردم که یه وقت یادم نره. قبلا گفتم چرا همچین روزی رو انتخاب کردم، چون اگه مثلا قبلا سیگار رو میخواستم ترک کنم، یه روز دو روز که میگذشت یکی تعارف میکرد، مثلا میگفتم نه نکشیدم، بعد میگفت جدی، بعد مثلا یه ساعت بعدش میکشیدم. ولی روزی که دیگه 24 اردیبهشت رو تعیین کردم، هر چی ازش میگذشت دیگه میتونستم طرف اگه سیگاری تعارف میکرد یا مکانی بودم اعلام میکردم که آقا مثلا من الان 3 ماه و 14 روز و چند ساعت سیگار نکشم. اوایل خیلی دقیق یادم بود، الان دیگه نه اینکه اهمیت نداشته باشه، ولی چون یکم جای پام صفر شده خیلی بهش فکر نمی‌کنم دیگه. سال به سالشو جشن میگیرم و معمولا با دوستان به اشتراک میذارم این قضیه رو. این یک نمونه کوچیک برای اینکه پیروزی‌های خودتو جشن بگیری، برای اینکه بتونی اهدافتو پیگیری کنی. یه سیستم پاداش واسه خودت درست کن. مثلا اگه یه رژیم غذایی داری، برای خودت یه چیزی بخر بعد از 1 ماه که تونستی هر چقدر کم، نیم کیلو مثلا بتونی تأثیر گذاشته باشه اون رژیمت. خودت از خودت قدردانی کن. یک دوست مسئولیت پذیر پیدا کن. میدونی دوست مسئولیت پذیر خیلی به پیش برد اهداف کمک میکنه. آخ که چقدر این موضوع باحاله. یه کسی که با تو هم هدف باشه، حتی اگر هم هدف تو هدف اون نباشه، ولی بهت انرژی بده. خیلی این موضوع خوبه و دوست داشتنی و باحاله.
و اینو به عنوان نکته پایانی بگم که شاید نحوه پیگیری اهداف کار سختی باشه، ولی وقتی از یه سری ابزار و استراتژی‌ها و سناریوهایی که الان مثلا گفتم بتونی استفاده کنی به مراتب خیلی راحت میشه. برای خودت راحت کن همه چیو. و این بود پیام امروز. ازت ممنونم که تا اینجای ویدیو منو همراهی کردی. امیدوارم که حضور خداوند توی زندگیت پررنگ باشه. ساده ترین و با ارزش ترین کاری که میتونی بکنی به من انرژی بدی اینه که ویدیو رو لایک کنی، چنل رو سابسکرایب کنی، کامنت انگلیسی بذاری که صاحبا نریزه و با معرفی کانال به دوستا و آشناهات کمک میکنی که بزرگتر بشیم. و چیزی که هر روز میگم، لطفاً سیگار نکش، الکل مصرف نکن، از زندگیت لذت ببر و عاشقی کن و موزیک خوب گوش بده. پوینده باش و پایدار.